السلام عليكم ورحمة الله جماعة أردنا باش بيتن هم گشتینا خەلەکا دووێ دومایکاوێ پارتا سێ ما هم دی خینی نگر خود هستیتن ما هی کاپتنس پیپرز وەرەقێت کاپتنی دوش بیرامانه چی دوه کو خەلەکا چوی آنجی بشنه بەشێ چوی مدید کو دمه ظلامه کوره دومایکا ظلامه کوره اوی هکو بشنه عربانه یعنی حسب سارا چو گیونه خو واساج دزدن پشتی اینگی که جیمی اف ورقت هنه یت کاپتنی حل گرتن بخو و دیت خوبر و بویا گیرن یک کاب دتف که بدتف دکتر لفسی چونکی دی یا چا بیتن دیگلوی دیگلک ات آرام بند سیون کو کس نشیتن شوی ورگریتن الویره دا دنده چدی بشه سه دا پارتا سه دا دنده چدی گیرن ورگین امجی اگر هم ساکی نپسیارا 107 بیشتن Where did Jim and Mr. Dance find Dr. Livesey? جیمی و برز دانس دکتر لیفسی لکی بدید. برسف Jim and Mr. Dance found Dr. Livesey at the hall, Squire's house. جیمی و برز دانسی دکتر لیفسی لحولاکه یعنی حولاکه مالا سکوایر دید سکوایر جید بیتا خدان عردی خدان عرده کد بشنه سکوایر و لقبهوی جید بیتا چه لقبهوی جید بیتا د تریلانی لازم هم لقبهوی بزانی بسیارا 108 بیشتن What was the doctor doing at the hall با دکتوری الوی هوله چت کر منم چبو جاءت بتویر سببه که هی He was having dinner with the squire اوی فراوین دخور دیگل سکوایری چبو میوان داریه بسیار سالونه هید بیشتن Where did a servant lead the man خدمتکاری او ظالمه بو کی بره and why او بو چی A servant led them through the great house to the library because both men were smoking their pipes there خدمتکاری او ظالمه بو کی برن او بو چی خدمتکاری او برنه دک کتاب خانه که و هر دو ظالمان کو چت کشان جگره دکشان بسیار صادونه هید بیشتن Who told the squire and the doctor the story او کی بو چیروک بو سکوایر و دکتوریت گوتیم بوان چیروک بد گوست And how did the two gentlemen listen او اوان چوا گوی خود ده اوان چوا گوی خود ده برسف Mr. Dance told them the story and the two gentlemen listened with surprise and interest هر دو ام بیشین برس دانسی چیروک بوان و گواست اون بوان گوت او به مجدین اوان واسو به مجد بون و به من دهوشی و گوی خود دا چیروکا وان گوی خود دا چیروکا که چیروکا جیمی کال ادمیرال بین بو چه بو دمی برز دانس مانی کسا که یا سوی یا پولیسا دمی هات این اوهرش که یا چتین دریایی بسیار سادو جازد بیشتن Who did Jim give the packet? جیمی پاتی قماشی داف که جبیرا من نشته و هر دست بکی دمی کاپتنی گوتی لازمه تو بده حکیت و بده دکتر لیفسی و الویری جی برس وای چه جیم gave it to دکتر لیفسی جیمی پاتی قماشی داف دکتر لیفسی بسیار سادو دوازد بیشتن Where did the doctor put the packet? دکتوری او پاتا دونا کی ده دمی جیمی او پاتی قماشی داره The doctor put the packet in his pocket. دکتوری او پاتا کرده بریکا خود آدم جیمی داره بسیارا 113 بیشتن Where should Jim stay for the night? پیدویا جیم شوه لیکی و بمینیتن دم سکوایری گوتی تمام اف همه چتا تب ما گوتن و پشتی اینگی برزدان سویره کرده ره گوتی تو شه بچی پشتی اینگی اوان قرار دا گوتی جیم شوه لیکی و بیتن Jim should stay at doctor's house for the night دیمینتل که و جیم پیدویا شوه بمینتل دف دکتر رو مالاوی بسیار اصلا دو چهده بیشتن Where did Jim have dinner? جیمی فراوین لیکی و خوار اوی مانی چوبونه دف هولاوان ده اوی وش بیا من نشته و من چون دف دکتری و هر واسا سکوایری برسید بیشتن Jim had dinner at the hall جیمی فراوین لحول خوار مالا که بو مالا سکوایری بو بسیار 115 بیشتن According to what the squire said هر وکی سکوار بیجیتن
لیف آخوف نتی. What did Flint paint on the ship's sails? فلینتی چه لسر سفینه گشتی چه کربون؟ طبعا مانه سکوایر زانیتن شخصیتا فلینتی کیه یا گوله بوی چونکی او کاره ویدیوت کتن کاره گشتیات کتن و کسی که زنگینه الکی بده لبریتانیا لانگلترا بل پو بس دکتر لفسی سبارتوی ندزانی برسف چیه؟ بیشتن according to what the squire said هر وکی سکویر بیشتن Flint painted terrible eyes on the ship's sails بیشتن فلینتی لسر سفینه چه کرد بود چاوه ترسناک لسر چه کرد بود سر سفینه eyes on the ship's sails terrible eyes on the ship's sails هنگو چاوه ترسناک اف نویسینه لسر گمیه نویسا بود بسیار صادو شازد بیشتن What did the doctor mean when he said, if I have information in my pocket? ما بس دکتری چی بود همه گویی اگر پیزانین دبری کام دا هبن اگر پیزانین دی پیزانین بری کام دا هبن ما بس توی چی بود و گویی مانی جماعت بکاتن دکتر لفسی و سکوایر بکاتن کدی گمیه که گشته که دی آماده کن و دی چند بحث کی کرد و بحث گنجینا فلنتی کرد بود نوکه کاپتنی چید دکتری چید بیشتن پا اگر پیزانید بری کام دا هبن مانی جیمی او چه داوی او پاته قماشی دافی او کرد بنیکا خدا برسف چید بیشتن the doctor meant the packet ما بس داوی او بو پاته چه بو پاته قماشی بو او پاته قماشی کرد بریکا خدا بسیار صاده هفته بیشتن what will the squire do if they have information about the place of the treasure سکوایر دی چی کتن اگر وان پیزانین هبن درباره گنجینه اگر وان پیزانین درباره گنجینه هبن او دی چی کن سکوایر برسفه دست که if they have information about the place of the treasure the squire will go to Bristol to buy a ship and prepare a crew اگر وان پیزانین هبن درباره گنجینه دی سکوایر چی کتن دی چی تا بریستول بو کرینا گمیه که جیان سفینه که با آماده کرنا گروه کجی کدوبچن اوی گنجینه بگرن بسیار 118 بیشتن Who opened the packet که او پاتا وکر او پاتا قماشی باند بانی که دکتری دا بود دکتر دی انتدر دکتر دی وکتن آنکو برسف چیم دکتر لفسی opened the packet دکتر لفسی او پاتا قماشی وکر بسیار 119 بیشتن What were inside the packet چه دنافی پاتای دا هبو اوه گرنگه چه دای دنافی پاتای دا هبو There were two things دو تشت هبون inside the packet دوه پاکیت دا انش دوه پات قماشی دا یا ایکی a book ایکشون کتابه بو یا دوه a roll of paper کاغذ بو که یا چا بو یا گره دایی بو تمام دو تشت دوه دنافه پاکیت دا هبون inside the packet چوبون ایکشون کتابه بو ارواسا a roll of paper کتابه کو کاغذ کتابه هبون بسیار 120 بیشتن what was the book کتابه چه بو and what was it full of و یا پر بوجه چه یا تجی بوجه چه تشتا the book was Billy Bones account book او کتابه حسابات بیلی بو حسابات بو and it was full of names یا تجی بوش نوا numbers و جماره هرواسا and dates و جماره و بروارا انکو او گمیانا اونجی او شماره و نوانه اوید وان چکرین اوان هرشی سفینا کرین اونجی گمیو کرین دام ساکینه پتر دوما پتر واضحتر لی بیدن بسیار 121 بیشتن What were the names and numbers referred to بیشتن او نوو شماره بو چه زفر نرم اف نوو شماره بو چه زفر نرم The name referred to the ships that Bill sank اف نوو زفر نرم بو چه اف نوو بوان سفینات زفر نرم اوید بیلی جنوف برین and the numbers refer to the money he took from them و او شماره جی بو پارت وان جی اوید وان هاتینا اوید وان دزین جی وان گمیان جی وان جی سفینا اف او دیا بوان زفر نرم او پاره بوان زفر نرم او شماره بسیار 122 بیشتن Who opened the roll paper
who opened the roll paper and what was it بیشتن او کی بو لاپر پیچه وکری او چه بو The doctor opened the roll up paper and it was a map of an island دکتوری او کاغذانش او ورقه وکر کو پیکاتا بوش نقشه که چه نقشه که گزیرتا که نقشه که گزیرتا که کودوی کاغذی دا او گریدای هبو بسیار 123 بجیتن What was the name of the large hill in the island نوی وگر که مازن اولی گزیرتا چه بو نوک هبو Spyglass was the name of the large hill in the island نوی Spyglass بو او گرگی مازن لگزیرته بسیار 124 بجیتن How many red crosses were there on the map چند نشان سر لسر نقشه هبون طبعا اوه گلک و گرنگه بسیار که گلک و گرنگه لازمه هینوان هر سک نقطه بزانن There were 3 red crosses on the map همچنین بیشین 3 نشان سر لسر اوه نقشه هبون کدام چین ایک سکینه اوان خالن سور که چنه یا یکی بیشتن There was the first red cross یکم نشان سور لکی بابو and what did it show و چه نشان دا چه نشان دا The first red cross was in the southwest and it showed bulk of treasure نشان ایکی آسور دیگه بیتا باشور روش آوا کو گەنجینێ پیشان دادن آنکو یا اولی که بیده کی با باشور روش آوا و چه نشان داد South West آنکو باشور روش آوا کو چه نشان داد Bulk of Treasure گەنجینێ پیشان دادن اوه ایک یا دوی چه بجیدن What did the second red cross show نشان آسور یا دوی چه نشان داد The second red cross showed where some silver was buried نشان سور یا دوی چند سیلور هادبونه و شارتن اوش تاتینا بن آخ کرن سیلورن پاره که زیویه کو یه دوی هاتینا و شارتن آنکو یا دوی اوی نشان مده دادن یا سه بیشتما What did the third red cross show یا سه چه نشان مده دادن The third red cross shows some weapons چند نشان مده دادن که هندک چک لحاظ بونه و شارتن سلاح لحاظ بونه و شارتن خیتا سه آنجی خالا سه یا سو هندک سلاح لحاظ بونه و شارتن اب هر سیک نقطه دیگه که دیگه که لازمه قطبی اوان هر سیک خالا بزانیدن بسیار 128 بیشتن What were there on the back of the map چه لپشتا نقشه هاد بنویسین There were detailed notes and instruction on the back of the map چند تبینیک و وردکاری لحاظ بونه نویسین لپشتا کی و لپشتا نقشه هندک قد بیشن تبینی گرنگ بن بونو من هندک بیشتن که نقشه کی و یم درستاهی هندک تبینی گرنگ و وردکاری لسر حاض بونه نویسین لپشتا کی و لپشتا نقشه لپشتا وی ورقه بسیار 129 بیشتن According to the squire لدید پیزانینت که لدید پیزانینت squire How long would it take to prepare the ship? دی چند بکشیدن حتی گمیانجی سفینه بیتا آماده کرن. According to the square, it would take 3 weeks to prepare the ship. دی پیزانین square it بجیدن که 3 هفته بکشن حتی سفینه بیتا آماده کرن. بسیار 130 بجیدن. What will Jim, Lefsy and Squire be on the ship? دی Jim و دکتر لفسی و اسکویر ده بناچه لگشتیه دا دوی سفینه دا ده هکی شوان ده روله چرا بیدن Jim will be the cabin boy Lefsy will be the ship's doctor and the squire will be the admiral Jim ده بیتا کرکه کابینه دکتر جی ده بیتا دکتر گشتیه و اسکویر جی ده بیتا چه ده بیتا ادمیرال گشتیه بسیارا 131 بیشتن Who were Squire's men ظلامت سکویری کی بون The Squire's men were Red Ruth, Joyce and Hunter. ظلامت سکویر کی بون لازمه وجه بیرو من نچنوه Red Ruth بو جویس بو و هر واسا هانتر بو Red Ruth توم Red Ruth او ظلامه بیره اول هول مالا کی و مالا سکویری دا بو او ظلامه کی بیره و جویس و هانتر جی هر دو ظلامه دینه کو دیگلوان چنه کی و چنه
گزیرتا گەنجینێ. پرسیارە 132 بیژن Who was the man that Dr. Livesey was afraid of? او کی زالام بو دکتر چه دترسیا and why او بوچی زالام که بو که دکتر لفسی چه دترسیا بوچی چه دترسیا بوچی سبب چیه بس برسف بیشتن دکتر لفسی was afraid of the square because he couldn't keep secret دکتر جه سکویر دترسیا چونکی چه نهینی نده پاراستن او کسی که ده وبایی با هر وکی بری نو که ما ویدیو ایکی ده با آماشه پیکری که کسی که ده وکریه و نهینی لفی نامینن اكما قلتين او نهنيود نبينو بترج دو كاسودا او نا نهنيا او جبيرو ما ناتش تابع اوفنا جلكو جيرنجا بسيارة صادو سيوسيد بيشتن What did the doctor tell the squire about the map? دكتوري چو قتا سكويري سابورت نقشه and how did the squire reply و سكويري چاو برسوويدو The doctor told the squire that they must not say a word about this map to anyone نوچی بیت خو یک کلمه بیش نکسه که سبارت اوی نقشه and the square replied that he would be as silent as a grave و اوی برسف دا گوته از دوکی چه بم از دوکی قبره که بم از بود کسی اوان پیزانینا آنجا اوان آخنا یا گنجینه سبارت نقشه گنجینه از بود کسی که نابشون دوکی قبره که بم بله جماعت ما خەلەکا دوێژی مەبدووماهی کینا پۆرتۆسی مەبدوومای کینا ئەگەر خۆدا هەست کەتن دەیان لە نێزیک بە خەلەکا سێژی دێ بەڵاو بکەین و دێ چەندین تێبینێت گەلێکی گرنگ دێ بخۆشی وەرگرن. ئەسەلامو عەلەیکوم وەرەحمەتوڵڵاه.